البته که شیرینی و تلخی مالیات کاملا تابعی از اینه که شما کجا مجبور به پرداخت مالیات بشید. اقامتی شما رابطه بسیار مستقیمی با مسئولیت مالیاتی داره. بهش میگیم progressive tax system. یعنی چی؟ یکی از گروناش خود اونتاریو که 3.2%، نیوفاندلند و لابرادور 3%. دو تا بخش داره. یه بخش فدرال داره، یه بخش استانی داره. مثلا اگر من در سال $222,000 درآمدم باشه، جوری که باید مالیاتش رو حساب بکنی اینه: چه در کانادا چه در خارج از کانادا مسئول پرداخت مالیات در کانادا. چجوری من میتونم مالیاتم رو کم بکنم؟ در امبیت قانون پولی که توی آرار اسپید میریزی دیداکتبله، میتونی از تکسبل اینکامت کم بکنی. دوستان عزیز سلام، به 13مین قسمت از فصل کانادایی خوش اومدین. من سیاوش شکریان هستم و از اینکه میزبان توجه شما هم خیلی خوشحالم. این برنامه میخوام راجع به بحث بسیار بسیار شیرین مالیات صحبت بکنم، مالیات در کانادا، و البته که شیرینی و تلخی مالیات کاملا تابعی از اینه که شما کجا مجبور به پرداخت مالیات بشین. اگر در یک کشوری مجبور پرداخت به مالیات بشین که مالیاتی که شما پرداخت میکنین به اون جایی که باید برسه نمیرسه، احتمالاً بحث پرداخت مالیات بسیار تلخه. ولی در کشوری مثل کانادا که شاید نحوه خرج کرده مالیاتش بهینه نباشه، ولی همیشه برای هر کسی در کانادا راه هست که قد علم بکنه و بره ادعا بکنه که من میتونم بهتر مالیاتو خرج بکنم و بقیه مردم رو با خودش همراه بکنه و به قول معروف کنترل رو دست خودش بگیره. این ایجنسی بسیار ارزشمنده در یک مملکت آزادی مثل کانادا. در نتیجه در کانادا نه تنها به نظر من مالیات یک وظیفه قانونیه، بلکه یک وظیفه اخلاقیه که حتما، چه اگر کسی هستین که هنوز به کانادا نیومدین داریم فکر میکنیم و چه کسی هستین که الان کانادایی هستین و جزئی از خانواده کانادایی هستین، حتما مالیات رو بیشتر از اونی که قانونی بدونین یک کار اخلاقی بدونین و حتما مطمئن باشین که مالیات رو پرداخت میکنین. البته که همیشه از تمام بنفیت ها و قابلیت هایی که قانون در اختیارتون قرار میده حتما استفاده بکنین که کمترین میزان مالیات رو پرداخت بکنین، ولی هیچ وقت خواهشاً از مالیات فرار نکنین، چون مالیاتی که کانادا رو کانادا کرده. خب در این قسمت من میخوام یه سری نکات اصلی و ابتدایی راجع به مالیات رو با شما در میون بذارم. البته که این برنامه و این مدت زمان کمی که ما داریم اصلا درش نمیشه به بحث‌های خیلی جزئی و دیتیل مالیات پرداخت، چون بسیار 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 مقوله هم گسترده و هم پیچیده‌ایه. ولی امیدوارم با نکاتی که در این قسمت با شما تشریح میکنم حداقل یه اوورویو خوبی راجع به اینکه مالیات چجوری در کانادا کار میکنه به شما داده بشه. خب اولین چیزی که راجع به مالیات در کانادا میخوام به شما بگم اینه که خیلی مهمه که ببینیم کی داریم راجع به چه شخصی صحبت میکنیم، چون بسته به شخص بحث مالیاتیش کاملا فرق میکنه. آیا ما داریم راجع به یک شخص، یک فرد حقیقی صحبت میکنیم، یا ما داریم راجع به یک شخص حقوقی مثل یک شرکت، یک کورپوریشن صحبت میکنیم، چون کورپوریشن کاملا یک هویت مستقل حقوقی از سهامدارا و مدیراش داره. یا داریم راجع به یه پارتنرشیپ حرف میزنیم، یا داریم راجع به تراست حرف میزنیم. در نتیجه اینکه بدونیم راجع به چه شخصی داریم در کانتکست مالیاتی حرف میزنیم بسیار بسیار در این که بخوایم مسئولیت مالیاتی اون شخص رو تعیین بکنیم مهمه. نکته دوم وضعیت اقامتی اون فرده. چرا؟ چون وضعیت اقامتی شما رابطه بسیار مستقیمی با مسئولیت مالیاتی داره. یعنی چی؟ یعنی اگر فرد با تعریف قانون مالیاتی، نه با تعریف چیز دیگری، مقیم کانادا باشد، نسبت به تمام درآمدهاش چه در کانادا چه در خارج از کانادا مسئول پرداخت مالیات در کاناداست. ولی اگر مقیم کانادا شناخته نشود، باز هم تاکید میکنم بر اساس تعریف اینکام تکس اکت، نه بر اساس تعریف دیگه، اگر مقیم کانادا نباشد پس مسئولیت مالیاتی در کانادا هم ندارد. ولی اگه باشه حتما نه تنها راجع به درآمدی که در کانادا، بلکه راجع به درآمدش در هر جای دنیا مسئوله. حالا رزیدنسی چجوری تعریف میشه؟ باز بستگی داره. اگر شما یه شرکتی، یعنی اگه اون شخص یه کورپوریشن، همین که ثبت کاناداست خودش باعث میشه که مقیم کانادا شناخته بشه. حتی اگه ثبت کانادا هم نباشه، اگر کنترل و اعضای اصلیش در کانادا باشه و اتفاقات اصلیش در کانادا بیفته، باز هم رزیدنت کانادا حساب میشه. اگر اون شخص یک فرد حقیقیه، بعد بستگی داره آیا اینجا خونه داره، همسر داره، بچه داره، عضو انجمن، عضو اسوسییشن، درآمد داره، گواهینامه داره، روابط اجتماعی چجوری، یه سری فاکتورهای بسیار بسیار زیادیه که هرچند که در اینکام تکس اکت نیست، اما در رویه قضایی و اینکه دادگاه‌ها چجوری رزیدنسی رو تعریف کردن وجود داره. و یک نکته بسیار مهم اینه که اگر کسی در کانادا بیشتر از 183 روز
اقامت فیزیکی داشته باشه اتوماتیک مقیم به حساب میاد. در نتیجه این خیلی مهمه برای اینکه مسئولیت مالیاتیتون رو در کانادا بدونین. یادتون باشه که نکته دوم اینه که تابعی از وضعیت اقامتیتون در کانادا. نکته سوم اینه که مالیات در کانادا دو تا بخش داره. یه بخش فدرال داره، یه بخش استانی داره و اینم به خاطر ساختار و نظام سیاسی ما در کاناداست که قانون اساسی اومده یه سری مسئولیتایی رو به دولت فدرال داده، مثل قانون کیفری، بانکداری، روابط خارجی، سیتیزنشیپ و یه سری مسئولیتایی رو هم به دولت‌های استانی داده، مثل شهرداری‌ها، بیمارستان‌ها، زندان‌ها، شرکت‌ها، آموزش و پرورش و غیره. در نتیجه هر کدوم اینا با توجه به مسئولیتشون احتیاج به پول مالیات دارن که اون مسئولیت‌ها رو بتونن انجام بدن. پس در کانادا همه مالیات‌ها اکثرشون یه بخش فدرال داره، یه بخش پروینشال که حتما باید بهش دقت کنیم. مثلا اگه دارین یه کاری می‌کنین فقط در این فکر کنین که مالیات فقط فدرال، پروینشال از یادتون بره و کلا برنامه‌هاتون به هم بخوره. پس یادتون باشه که مالیات در کانادا دو قسمت داره، یه مالیات فدرال داریم، یه مالیات استانی داریم. نکته چهارم، موضوع مالیاتی خیلی مهمه. مالیاتی که ما داریم راجع بهش صحبت می‌کنیم راجع به چه موضوعی؟ آیا راجع به درآمد، راجع به درآمد از ایمپلویمنت، راجع به درآمد از سرمایه گذاری، بعد خود سرمایه گذاری، آیا این سرمایه گذاری کپیتال گینز بوده، دیویدند بوده، اینترست پیمنت بوده، چی بوده؟ پس در نتیجه موضوع مالیاتی خیلی مهمه. مثلا کالا و خدمات، مثل همون چیزی که تو ایران بهش میگن مالیات ارزش افزوده، تو اروپا بهش میگن VAT، ما اینجا یه چیزی داریم قبلا GST بود، به علاوه PST شد، الان هارمونایز شده، HST شده، هارمونایزد سیلز تکس. یعنی وقتی من یه کالا یا یه خدماتی رو میخرم مجبورم که این مالیات رو پرداخت بکنم. مالیات بر ثروت خدا رو شکر فعلا در کانادا نداریم. البته شاید با خودم رو رفرش کنم، امیدوارم یه روزی مالیات بر ثروت در کانادا داشته باشیم چون مطمئنم به جامعهمون کمک بهتری میکنه. ولی مالیات بر ثروت منظورش اینه که مثلا الان یه حزب NDP داره صحبتشو میکنه که برای کسایی که بیشتر از 10 میلیون دلار ویلث دارن 1% سالیانه مالیات بده، ولی فعلا مالیات بر ثروت نداریم، مالیات هدیه و ارث فعلا در کانادا نداریم. ولی نکته خیلی مهم اینه که یادتون باشه اون موضوع مالیاتی در این که مسئولیت مالیاتی شما چقدر خیلی مهمه. نکته بعدی اینه که مالیات در کانادا از این مکانیزم پلکانی تبعیت میکنه، بهش میگیم پروگرسیو تکس سیستم. یعنی چی؟ یعنی مثلا بر مالیات بر درآمد هر چقدر که درآمد من بالاتر باشه مسئولیت مالیاتی من هم بالاتر میره. به خاطر همین من یه لینکی اینجا دارم که حتما توی ویدیو یوتیوب با شما تشریک میکنم که اینجا داره به شما میگه این راجب برای اشخاص حقوقی، برای اشخاص حقیقی هست این لینک که داره مسئولیت‌های مالیاتی رو بر اساس حقوق به شما میگه که این جایی که ما هستیم. مثلا اگر شما اسکرول داون بکنین توی این لینک یه جایی هست که داره پروینشال تکس ریت رو برام توضیح میده. مثلا اگر من بیام توی استان اونتاریو اومده چند تا تیر حقوقی و درآمدی تعریف کرده که شما درصد مالیاتی که بدهکارین به دولت بر اساس این مشخص میشه. مثلا اگر من در سال 222,000 دلار درآمدم باشه، جوری که باید مالیاتش رو حساب بکنی اینه که میگه تا سقف 46,226 دلار مثلا شما باید 5% رو بدی، از 46,000 دلار تا 92,000 خورده‌ای باید 9% رو بدی، از 92,000 تا 150,000 دلارش باید 11% رو بدی، از 150,000 تا 220,000 دلارش باید 12% رو بدی، اون 2,000 دلارش که میمونه از 220 تا 222,000 دلارش هم شما باید چقدر بدی؟ 13.16%. این میشه مالیات استانی. مالیات فدرال هم همین سیستمی داره، اونم پروگرسیو، بر اساس میزان درآمد شما تعریف میشه که چقدر باید مالیات بدی. در نتیجه مثلا من الان برای مثال حقوق 222,000 دلار با این جدول مالیات استانی رو فهمیدم، حالا باید برم مالیات فدرالش هم درارم، اینا رو با هم جمع بکنم، اون میشه میزان مالیاتی که من بدهکار میشم. پس در نتیجه نکته مهم اینجا اینه که مالیات در کانادا پروگرسیو، پلکانی تعریف میشه و با افزایش درآمد مسئولیت مالیاتی شما هم بیشتر میشه. خب برای شرکت ها متفاوته. برای شرکت ها یه لینکی اینجا دارم که این رو با شما همونجوری که گفتم بستگی داره ما بریم راجع به چه فردی حرف میزنیم. اونی که به شما گفتم راجع به شخص بود، اگه من یه کارمندی ام که دارم یه درآمد از ایمپلویمنت میگیرم اونجوری تکسم حساب میشه. اما اگه من یک شرکتم، شرکت کلا یه دنیای متفاوتی داره و برای اینکه ترغیب آنترپرنورشیپ بشه ما در کانادا تریتمنت خیلی بهتری از منظر نگاه مالیاتی برای شرکت ها داریم. مثلا اگر تو همین لینکی که بازم میگم براتون شیر بکنم بیاین نگاه بکنین، میبینین که مثلا الان اینجا اومده، بازم میگم برای شرکت های فدرال داریم یه دونه تکس فدرال داریم، یه دونه تکس استانی داریم. که برای مثال اگر مثلا شما دارین در استان اونتاریو کار میکنی، میگه که تا سقف 500,000 دلار، این 500,000 دلار خیلی مهمه چون اگر زیر 500,000 دلار شما باشین میتونین از یک دیداکشن برای اسمال بیزنس دیداکشن استفاده بکنین.
که درآمد تا $500,000 در اونتاریو 3.2% مالیات براش مسئول شرکت. اگر بیشتر، هرچی بیشتر از $500,000 11.5% میشه. مثلا اگه ما بریم منیتوبا تا سقف $500,000 از شرکت هیچ مالیاتی نمیگیرن. تو ساسکاچوان هم هیچ مالیاتی نمیگیرن. بریتیش کلمبیا مثلا 2%. عرضم به حضور شما که یکی از گروناش خود اونتاریوه که 3.2%، نیوفاندلند و لبرادور 3%. و این درصد مالیاتی ها بر اساس درآمد همونجوری که گفتم مثل شخص میمونه، ولی برای شرکت تریتمنت خیلی بهتری داره که میگم تا سقف $500,000 خیلی جاها حتی صفر، تو اونتاریو 3.2%، بقیه‌اش هم که بر اساس اون درآمد حساب میشه. پس خیلی مهمه این لینک هم یه نگاهی بهش بکنین. فرد یادتون باشه متفاوته. اگه شرکت باشم یه مسئولیت مالیاتی برام تعریف میشه، اگه فرد باشم یه مسئولیت مالیاتی جدایی برام تعریف میشه. نکته بعدی که میخوام باهاتون در میون بذارم بحث بسیار شیرین تر از مالیات، راهکارهای قانونی کاهش مسئولیت مالیاته. چجوری من میتونم مالیاتم رو کم بکنم در امبیت قانون. این کار رو چجوری میتونم بکنم؟ یکی از اصلی ترین هاش دیداکشن هاست یا کسورات، چیزایی که من میتونم از taxable income هم کم کنم. taxable income یعنی اون درآمدی که نسبت بهش مسئولیت مالیاتی دارم. حالا چجوری میتونم از این درآمد دیداکشن داشته باشم؟ باز بستگی داره که داریم راجع به کی صحبت میکنیم. یا من یه شخصم که employment income دارم، یه شخصم که self employment income دارم، یا یه شرکتم. مثلا برای شخص، شما اگه یه شخصی هستین که self employment income ندارین، یه employment income دارین، میتونی مثلا هزینه‌های پزشکی تو میتونی کم بکنی، هزینه‌های مراقبت از کودکان، شهریه، بهره وام تحصیلی و خیلی چیزای دیگه هست که میتونین لیستش رو حتما نگاه بکنین. و یادتون هم باشه مثلا هزینه‌های پزشکی نیست که همه‌شو بتونین کم کنین، یا هزینه تحصیل، اینا همه خودش کلی داستان و قصه و جزئیات داره که همونجوری که گفتم هدف از این برنامه فقط آشنا کردن شما با کلیاته. برای شخص اگر ولی شما یه سلف ایمپلویمنت اینکام داشته باشین، یعنی مثلا من یه کاری دارم که دارم براش حقوق بگیری میکنم، سال $222,000 دارم از اون کارم میگیرم، حالا اومدم کنار این کار یه کار سلف ایمپلویمنت ایجاد کردم که این کار سلف ایمپلویمنت من مثلا دارم کنار کار حقوق بگیری مشاورم میدم، همین که دارم این کار سلف ایمپلویمنت رو انجام میدم، این به من اجازه میده که بسیاری از هزینه هایی که برای اون کار سلف ایمپلویدم، یعنی کار خود اشتغالیم دارم انجام میدم و بتونم کسر بکنم از تکسبل اینکامم. یعنی مثلا چی؟ یعنی اگر شما دو تا فرد ما با هم مقایسه بکنیم، یکی که فقط ایمپلویمنت اینکام داره، یکی که ایمپلویمنت اینکام و سلف ایمپلویمنت اینکام داره. اونی که فقط ایمپلویمنت اینکام داره نمیتونه مثلا هزینه تلفنش، هزینه پارکینگش، هزینه اجاره اون بخشی از خونه که برای دفتر کار سلف ایمپلویمنتش استفاده میکنه و تمام هیچ کدوم از هزینه‌های اجراییشو آف کورس که نمیتونه کم کنه. ولی اگر من یه کار سلف ایمپلویمنت هم داشته باشم، تمام هزینه‌هایی که با نیت انتفاع دارم در اون کار انجام میدم و میتونم از تکسبل اینکامم کم بکنم. به خاطر همین همیشه بهتون پیشنهاد میکنم که فکر بکنین کنار اون کاری که دارین میکنین. اگر آنترپرنور هستین که خب چه عالی، همه این هزینه ها رو میتونین به عنوان سلف ایمپلویمنت کم کنین، ولی حتی اگر مشغول یک شرایط ایمپلویمنت هم هستین، به این فکر کنین که چجوری میتونم یه کار سلف ایمپلویمنت کوچولو برای خودم ایجاد بکنم که از اون قبیل بتونم خیلی از اون هزینه های اجرایی رو از تکسبل اینکامم کم بکنم. برای شرکت هم همینه، مثل سلف ایمپلوید میمونه. خیلی از کارهایی که یه شرکت میکنه مثل تبلیغات، مثل مارکتینگ، مثل هزینه ماشین، هزینه بیمه، کلی هدینگای خیلی خیلی زیادی داره که شما چجوری میتونین هزینه هایی رو که برای راهبرد اهداف شرکتتون و به قصد انتفاع انجام میدین و از تکسبل اینکام شرکت کم بکنین. پس این دیداکشن ها اولین چیزیه که حتما بهش فکر کنین و حتما ازش استفاده کنین. چیز دیگه‌ای که میتونین ازش استفاده کنین اعتبارهای مالیاتیه یا تکس کردیت ها. تکس کردیت ها دیگه کاری به تکسبل اینکام شما نداره. یک کردیتیه که مستقیما از میزان بدهی مالیاتی شما کم میکنه. این فرقش با دیداکشنه. تکس کردیت ها در کانادا دو جورن، یا ریفاندبل یا نان ریفاندبل. اونی که نان ریفاندبل یعنی چی؟ یعنی که فقط تا جایی کار میکنه که مسئولیت مالیاتی شما رو به صفر برسونه. بعد از صفر حتی اگه از کردیت مونده باشه به شما دولت اون پول رو مستقیم نمیده. اما اگر اون تکس کردیت ریفاندبل باشه، نه تنها یه بخشش کمک میکنه که مالیات شما رو صفر بکنه، بلکه هر چیش هم بمونه دولت اون رو به شما در قالب چک براتون میفرسته و پولش رو به شما میده. در نتیجه این دو تا دیستینکشن خیلی مهمه که کدوم ریفاندبل کدوم نان ریفاندبل. پس حالا مثالاش چیه؟ مثالای
تکس کردیت ها همون شخصی که خیلی تکس کردیت های خیلی زیادی هست. یکی از معروف تریناش مثلا همون HST تکس کردیته که بازم ترغیبتون میکنم حتی اگر در کانادا هستین و درآمد ندارین اینکام تکستون رو فایل بکنین، چون ممکنه همون فایل کردن بر اساس شرایطتون شما رو الیجیبل میکنه برای تکس کردیت های خیلی زیادی که در کانادا وجود داره. پس باز هم تکس کردیت ها برای شرکت، برای شخص، برای اون فردی که داریم راجع بهش صحبت میکنیم متفاوته. ولی برای مثال اگر شما یه شرکت هستین در یه سری زمینه‌های صنعتی، دولت یه سری تکس کردیت های خیلی خیلی خوبی داره برای اینکه اون ایریا آف بیزنس رو بتونه ترغیب و تشویق بکنه. مثلا تو ایریای فیلم، میدیا، انیمیشن و اینتراکتیو دیجیتال میدیا تکس کردیت های خیلی زیادی داریم. تو مانیفکتچرینگ و پروسسینگ یعنی تولید و پروسس کردن، اونم تکس کردیت های خیلی خوبی داریم. انوایرمنتال برای بحث های محیط زیستی، کارهایی که در نه خود انوایرمنتال خالی باید حتما ساستینبل هم باشه، بهش میگن انوایرمنتال ساستینبیلیتی، اونجا تکس کردیت های خیلی خوبی داریم. یکی از معروف ترین هاش که کانادا رو به جرئت میتونم بگم خیلی نسبت به تمام رقباش در دنیا متمایز میکنه در ترغیب آنترپرنورها و کسایی که کارهای تحقیق و توسعه اینسنتیو خیلی زیادی داره، این تکس کردیت شرده که مخفف Scientific Research and Experimental Development، که اگر شما یه شرکت کانادایی باشی که بهش میگن CCPC یعنی Canadian Controlled Private Corporation، اگه CCPC باشی میتونی تا سقف 35% از تمام هزینه هایی که برای R&D میکنی و زیر برنامه شرد میگنجه رو به صورت ریفاندبل از دولت بگیری. یعنی نان ریفاندبل نیست، ریفاندبل. بعضی وقتا اگه مالیات یعنی اگه درآمدی هم نداشته باشه که بتونی ستافش کنی، این رو در قالب چک به شما میدن که بتونی که تمام هدفش هم اینه ریسرچ و دیولپمنت رو در کانادا پروموت بکنه. ولی اگر یه کمپانی غیر کانادایی باشی، میتونی تا سقف 15% رو از یعنی تا سقف 15% از هزینه‌های آرندی رو در قالب تکس کردیت بگیری. اما تفاوت بزرگش اینه که وقتی شرکت غیر کاناداییه اون تکس کردیت دیگه ریفاندبل نیست و نان ریفاندبله. پس شاید هم حتما گوشه ذهنتون باشه. بسیار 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 برنامه خوب و مهمیه، مخصوصا برای بیزنس های استارتاپی و نوآورانه‌ای که خیلی ریسرچ اند دیولپمنت اینتنسیو هستن. آخرین نکته‌ای هم که میخوام راجبش باهاتون صحبت بکنم، راجب این نکات اساسی و اصلی مالیات در کانادا، پناهگاه‌های مالیاتیه. چرا؟ چون ما در کانادا یه سری چیزا هستیم بهشون میگیم تکس شلتر که منطقش اینجوری کار میکنه که خیلی میگه دولت اومده میگه خب شما به عنوان یک سیتیزن کانادا یا به عنوان یک رزیدنت کانادا قراره یه روزی بازنشسته بشی و از اونجا به بعد دیگه درآمدت کم میشه. در نتیجه من میام مثل اینسنتیوا رو از الان در اختیار تو قرار میدم که تو بتونی برای بازنشستگی برنامه‌ریزی بهتری داشته باشی و من دولت به عنوان بنفیت به شما اجازه میدم که تمام سرمایه‌گذاریایی که اینجا داری از تکس معاف باشه تا وقتی که این پول رو بکشی بیرون. این اسمش چیه؟ این RRSP یا Registered Retirement Saving Plan که توی RRSP شما هر کانتریبیوشنی که به RRSP داری، یعنی هر میزان پولی که توی RRSP میریزی دیداکتبله، میتونی از taxable اینکامت کم بکنی. اما وقتی که داری از RRSP پول رو میکشی بیرون، اون موقعی که میکشی بیرون باید تکسش رو بدی. چرا؟ چون به درآمدت اضافه میشه. منطقش هم اینه، وقتی من ایمپلویدم، وقتی دارم کار میکنم، سالی کلی دارم پول میگیرم، RRSP رو دست نمیزنم، میذارم. وقتی بازنشسته شدم که دیگه درآمدی ندارم، شروع میکنم از RRSP در آوردن. پس در نتیجه در طول زمان مالیات بسیار کمتری پرداخت میکنم. این یه دونه از RRSP. یه دونه دیگه داریم RESP Registered Education Savings Plan که من برای بچه‌هام بتونم همون کاری که RRSP داره برای من برای بازنشستگی میکنه، همون کارو RESP برای بچه‌هام میکنه برای وقتی که میخوام برن دانشگاه و من خرج تحصیلشون بدم. یکی دیگه از اون چیزایی که برای همه قابل استفاده است TFSA یا Tax Free Savings Account که سال 2009 راه افتاد. این Tax Free Savings Account چیز خیلی خوبی که داره، کانتریبیوشن بهش از تکسبل اینکامتون کم نمیکنه. یعنی هر چقدر شما بهش کانتریبیوت بکنین ربطی به اینکامتون نداره، ولی هر وقت ازش پول بکشی بیرون هیچ تکسی راجبش نمیدی. چجوری به TFSA میتونی کانتریبیوت بکنی؟ هر سال یه میزانی داره که دولت اعلام میکنه، میگه امسال شما میتونین از ژانویه 1 انقدر به TFSA تون کانتریبیوت بکنین. اگه هنوز TFSA باز نکردین اصلا نگران نباشین، چون اون کانتریبیوشن رومتون از دست نرفته. بسته به سنتون از سال 2009 تا الان اون کانتریبیوشن روم برای شما سیف شده و الان میتونین به TFSA تون کانتریبیوت کنین. خب من یه پولی رو به TFSA کانتریبیوت میکنم، توی TFSA از مالیات محصونم، بکشم پولم من بیرون از مالیات محصونم. پس یه ویکل خیلی خوبی به من میده TFSA که بتونم باهاش سرمایه گذاری بکنم، سرمایه گذاری که روش
بدهی مالیاتی نداشته باشم. پس من نقطه این قسمت رو همینجا میذارم. بازم تاکید میکنم بحث مالیات در یک کشور توسعه یافته مثل کانادا بسیار بسیار بحث پیچیده‌ایه. تمام قصد و نیت من از این قسمت این بود که به شما یه جنرال اوورویو بده راجع به اینکه تکس در کانادا چطور کار میکنه که امیدوارم مورد استفادهتون قرار گرفته باشه. تا قسمت بعدی، خدا نگهدارتون.